سلام دکتر سیوی عزیز، با امید که جور صحتمند باشین. به مدی مدیکس خوش آمدین. امیدالله فیضی هستم. به ادامه درس های فیزیولوژی مان امروز هم در مورد همودینامیکس پارت ششم صحبت میکنیم. آخرین بخش در مورد همودینامیکس می باشه که در این درس در مورد کامپلاینس و یا هم دیستنسیبیلیتی صحبت میکنیم. عنوان نوشته میکنیم کامپلاینس. در بعضی کتاب ها با کامپلاینس اصطلاح کپاسیتنس یا هم اصطلاح دیستنسیبیلیتی را هم استفاده میکنن. کپاسیتنس یا هم دیستنسیبیلیتی، یعنی هر کدام از این که ما استفاده کنیم برای درست است. و در کتاب ها شاید شما ببینید دیستنسیبیلیتی، مثلا در کایتون دیستنسیبیلیتی نوشته است. خب کامپلاینس یا دیستنسیبیلیتی چی را میگن؟ کامپلاینس یا دیستنسیبیلیتی که است برای ما میگه که چقدر به سهولت یک اوعیه کشش پیدا میکنن. How easily a vessel stretched. چقدر به سهولت یک اوعیه کشش پیدا میکنن. این را برای چی یاد میکنیم؟ برای کامپلاینس ما یاد میکنیم. اگر easily stretched بود، بس بسیار سادگی کشش پیدا کرد، این را برای چی یاد میکنیم؟ این را میگیم compliant vessel مثلا. compliant میگیم. ولی اگر اپوزیتش بود، برعکسش بود، یعنی بس سادگی نتونست که کشش در رو پیدا شود، این را برای چی یاد میکنیم؟ non compliant یاد میکنیم یا هم stiff، یعنی سخت. درست؟ خب اگر با سادگی کشش پیدا کرد، مثلا یک اوعیه است در این مقدار خون، حجم خون زیاد میشه. وقتی که مقدار حجم خون زیاد شد، اگر این با سادگی کشش پیدا کرد، این رو به نام چی یاد میکنیم؟ compliant یاد میکنیم. ببینید یک قسمت یعنی قسم استرچ ده. این رو به نام چی یاد میکنیم؟ اینی رو به نام کامپلاینت یاد میکنیم. ولی اگر استیف بود، نتونست که با آسانی کامپلاینت شود، باز او را به نام استیف یاد میکنیم یا نان کامپلاینت یاد میکنیم. نتونست که با آسانی استرچ شود، نان کامپلاینت یا هم استیف. یک فرمولا موجود است به خاطر پیدا کردن کامپلاینس. گفته میشه که C مساوی هست به V بر P. C برای ما و شما در اینجا نشان دهنده کامپلاینس می باشه یا هم امو کپاسیتنس. کامپلاینس که کامپلاینس واحدش میلی لیتر بر میلیمتر ستون سیماب می باشه. بعد از او در یک قسمت ببینین V هست. V به معنای والیوم یا حجم که به میلی لیتر نشان داده میشه و P هم به معنای پریشر یا فشار که به میلیمتر ستون سیماب نشان داده میشه. خب شما از روی از این معادله ببینین چند چیز میفهمین. یک، کامپلاینس رابطه مستقیم داره همراه با والیوم. دایرکتلی پروپورشنال است همراه با والیوم و انورسلی پروپورشنال است همراه با پریشر. این به این معنی است که اگر والیوم افزایش پیدا کنه، باعث از این میشه که کامپلاینس افزایش پیدا کنه. اگر پریشر افزایش پیدا کنه، باعث از این میشه که این رو به یک رنگ دیگه بگیرم. اگر پریشر افزایش پیدا کرد، ببینید افزایش پریشر باعث چی میشه؟ برعکس کار میکنه، باعث کاهش کامپلاینس میشه. پس اینا را ما و شما میفهمیم که اگر ما بر شما بگوییم کدام قسمت از اوعیه های ما بیشتر دیستنسیبل است یا بیشتر کامپلاینس داره، شما باید بگویید که وین. چرا؟ در وین ها فشار کم است. فشار که کم بود کامپلاینس زیاد است. در وین ها والیوم خون زیاد است. ما در وقتی که در مورد والیوم در همودینامیکس با شما صحبت کردم، تقریبا بیشتر از 70% خون در کجا قرار داره؟ یا اما 70% در قسمت وینز قرار داره. پس والیوم در اوج زیاد است. والیوم خون که زیاد بود، کامپلاینس زیاد است. یعنی اما اوعیه ما که در اوج کامپلاینس زیاد است، بیشترین کامپلاینس در کجاست؟ بیشترین کامپلاینس که در قسمت وینس موجود می باشه که وینس به حیث ذخیره‌گاه خون هم عمل میکنه. خب
یک چیز دیگر برای شما بگویم که کامپلاینس و الاستیسیتی متضاد هم دیگر هستند. الاستیسیتی is inverse to compliance. یعنی یا برعکس هم دیگر هستند. برعکس هم دیگر عمل میکنن. ببینید الاستیسیتی مثلا در کجا جات است؟ در آرتریز، خصوصا در آورتا، به خاطر موجودیت الاستیک تیشو که در اونجا بیمارشش شاید شما در هیستولوژی را خوانده باشین. الاستیک تیشو که در اونجا است خاصیت الاستیسیتی از زیاد است، یعنی زمانی که حجم خون در اونجا زیاد میشه باعث از این میشه که او کامپلاینس کنه، یک توسع کنه، توسع که کرد در او فشار هم زیاد میشه. در عین حال ببینید در او فشار بسیار زیاد میشه تا که پس امی خون به طرف پیش رو برانه. ولی در کامپلاینس این قسم نیست. کامپلاینس یعنی خودش باعث از این نمیشه دوباره که پس امی خون به طرف قدام برانه. در اینجا چه قسم است؟ در اینجا خاصیت الاستیسیتی کم است ولی کامپلاینس زیاد است، یعنی توسع میکنه اما این فشار بالای جدار اویه های ما ایجاد نمیشه که خون بسیار سریع پس از اینجا دور بسازه. او در الاستیسیتی میشد، چون الاستیسیتی اکثرا مربوط به الاستیک تیشوس. الاستیک تیشو که فقط مثلا مثل پخانه که شما در او اگر هوا را پف کنید او همیشه کوششی است که دوباره پس خارج شود. ولی در کامپلاینس این قسم نیست، چون کامپلاینس مربوط به سموت مسلز می باشه نه مربوط به الاستیک تیشو. خب یک چیز دیگر که میخوایم در شما بگوییم است که پالمونری وینز مشابه به سیستمیک وینز می باشه. کامپلاینسش کامپلاینس در یک قسمت اشتباه میکنم که pulmonary veins distensibility یا اونمو compliance same as همراه با چی؟ همراه با systemic veins. هر دوش سیم است، یکسان هستند، فقط باز در بخش آرتری ها فرق میکنه. pulmonary arteries 6 مرتبه در یا دستنسیبیلیتی چی است؟ دستنسیبیلیتیشان زیادتر از نسبت به سیستمیک آرتریز. دستنسیبیلیتی پالمونری آرتری ها نسبت به سیستمیک آرتریز بیشتر می باشه. چیز دیگری که میخوایم برای شما بگویم، سیستمیک وینز نسبت به سیستمیک آرتریز 20 تا 24 مرتبه دستنسیبیلیتی زیادتر است. 20 تا 24 مرتبه از سیستمیک وینز نسبت به سیستمیک آرتریز دستنسیبیلیتی زیادتر است. به همین خاطر است که مقدار زیاد خون در این ساحه می باشد، چون دستنسیبیلیتی ازی بیشتر می باشد. یک چیز دیگر که میخوایم به شما بگوییم است که این معادله اگر ما ریزالت پیدا کنیم، یعنی والیوم و پریشر در این معادله علاوه کنیم و بالاخره کامپلاینس پیدا کنیم که چند میشه، این چندان ارزشی نداره از لحاظ کلینیکی، یعنی بی‌معناست پیدا کردن نتیجه از این در حساب پرکتیک یا کلینیکی. فقط فهمیدن مفهوم از این خیلی مهم است. خب چیزی دیگری که میخوایم در موردش بگوییم است که کامپلاینس با افزایش سن کاهش پیدا میکنه. کامپلاینس دیکریز میشه با افزایش سن. شما فرض کنید که این یک آرتری است. البته در آرتریز در شریان های ما شما فرض کنید که این یک آرتری است، یک شریان است. زمانی که سن بالا میره در این ساحه یک چیزی به وجود میاد، یک پاتولوژی به وجود میاد که او را به نام اتروسکلروزیس یاد میکنیم که در قسمت دیوار شرايين ما در این قسمت ببینین کلسترول ها تجمع میکنن و باعث میشه که کامپلاینس اویه ها را کاهش بده. خصوصا در کجا؟ در قسمت آرتریز. در اینجا نوشته میکنم compliance decrease with age in arteries. گفتیم مثل اتروسکلروزیس یک پاتولوژی است که به نام اتروسکلروزیس یاد میکنیم. خب بعد از این میخوایم در مورد
delete compliance یا stress relaxation صحبت کنم. delete compliance یا هم برش میگیم که stress relaxation. delete compliance یا stress relaxation در اویه ها مفهوم از چی است؟ شما ببینید فرض کنید که اینی یک ون است. من در این یک ون برای شما ترسیم میکنم. اینی هم یک ون ما با دو طرفه ون ما دو طرفه زیر مسدود میکنیم. شما فرض کنید درست است، یک ون است. این دو طرفش هم مسدود کردم. اینال در این ون یک مقدار خون فرض مثال شما فرض کنید که ما در این ساعت تطبیق میکنیم. در این ساعت چی میکنیم؟ در این ساعت بلد یا خون تطبیق میکنیم. وقتی که در یک ون ما یک مقدار بلد تطبیق میکنیم باعث از این میشه که پریشر در این افزایش پیدا کنه. پریشر افزایش پیدا میکنه. اگر فرض مثال قبلا 15 بود حالا میرسه به 20. پریشر در این افزایش پیدا میکنه. ولی بعد از یک مدت زمانی که میگذره سموت مسئله که در این ساعت اما قابلیت کشش که دارن باعث میشه که همین ساعت دیستنسیبیلیتیش پیدا شوه، یعنی کامپلاینس شوه، یعنی ون ما کامپلاینت شوه. به این شکل شما فرض کنید که یک کمی دیستنسیبیلیتی حال پیدا میکنه. به این شکل به خاطر خونی که ما در این ساعت تطبیق کردیم اینال ای اویه چی شد؟ دیستنسیبل شد. خب اینال دیستنسیبل که شد دوباره پس باعث میشه که پریشر نرمال شوه. پریشر به حد نرمال خود برسه. چون همراه با اینمی مقدار خون تطابق کرد و او را در خود ذخیره کرد. ببینید اول در این ساعت ما خون تزریق کردیم باعث شد که فشار در اینجا بلند بره. 15 بود مثلا به 20 رسید. اما پسانتر بالاخره باعث شد که نمی پس تطابق کنه که فشار پس به حد نرمالش برسه. اهمیت چی است؟ اهمیت چیزی است که یک مریض شما برش بلد ترانسفیوژن میکنین یا نقل دم میکنین. بعد از یک مدت اینال در اویه های از او عین کار میشه. چون اگر بلد در او زیادتر شد والیوم یا حجم خون در شخص بلند رفت، خب از کجا خارج شوه؟ او چی کار میشه؟ در این میجه توسط اینمی خصوصیتی که ونهای ما دارن در این ساعت ذخیره میشن و هنگام که ضرورت بود باز پس از او استفاده میشه. یک اهمیتش. اهمیت دومش این است که زمانی که اگر خونریزی ها صورت میگیره در خونریزی خب میفهمید که حجم خون کم میشه و ما گفتیم که 70% خون هم در ون است. حجم خون که کم شد اینال همون خونه که در ون ها ذخیره هست این خون به قلب میفرسته تا کوره باز به اعضایی که در روش ضرورت است بر وا پمپ کنه. این دو اهمیت است که delete compliance یا stress relaxation داره. delete یعنی به تاخیر کامپلاینس انجام میشه در اینجا. stress relaxation که اول در اینجا استرس بود، پرشر زیاد شد اما بعدا ببینید دوباره پس ریلکس شد. در قسمت دوباره پس ابو مشکل رفع شد. خب چیز دیگه که میخوایم در موردش صحبت کنم او واسکولار وال تنشن است. آخرین چیزی است که در مورد از او میخوایم در این قسمت بر شما صحبت کنم. واسکولار وال تنشن، فشاری که بالای دیوار خود اویه های ما می باشه. در این قسمت یک قانون موجود است به نام لاپلاس لا که شخصی که کشف کرد به نام پیری سیمون لاپلاس نام داشت. لاپلاس لا بر ما شما میگه که تنشن رابطه مستقیم داره با پریشر و رادیوس. در قسمت ببینین T به معنای واسکولار تنشن، T وال تنشن، واسکولار وال تنشن، درست است؟ P پریشر یا فشار، R رادیوس. وال تنشن رابطه مستقیم داره همراه با پریشر و رادیوس. این به این معنی است که ببینین ما در اینجا باز یک اویه را ترسیم میکنم به شکل یک مقطع زیر ترسیم میکنم. ببینیم به این شکل. این دفعه یک اویه را به این شکل بر شما ترسیم میکنم. شما فرض کنید یک اویه است. ایناله هر قدر که فشار بالای
دیوار از زیاد میشه، ببینین هر قدر که فشار خون زیاد میشه و بالای دیوار از این فشار زیاد میشه، به این شکل با عمو اندازه وال تنشن افزایش پیدا میکنه. یعنی ببینید فشار در داخل یک اوعیه زیاد شد، فشار که در اوعیه زیاد شد باعث میشه که سر خود دیوار هم فشار بیاره و در مقابل از این دیوار هم یک فشار در اینجا ایجاد میکنه که اونو فشار ما و شما به نام وال تنشن یاد میکنیم. ببینید از این طرف باز پس خود دیوار هم در مقابل از او عکس العمل را نشان میده. اینو به نام چی یاد میکنیم؟ به نام وال تنشن ما یاد میکنیم. یک چیز فهمیدین، پریشر زمانی که پریشر افزایش پیدا کنه در یک اوعیه باعث از این میشه که وال تنشن افزایش پیدا کنه. مثلا در اورتا فشار زیاد است، چون ببینین در این قسمت خون از طرف لفت ونتریکل زمانی که پمپ میشه به اورتا یا ابهر در این قسمت فشار بسیار زیاد میباشه. پس این فشار زیاد که در این ساحه هست فشار بالای دیوار از هم زیاد میشه، دیوار خود اوعیه مان، دیوار اوعیه که فشار بالای زیاد شد او یک وال تنشن ایجاد میشه. خود اوعیه هم در مقابل از یک فشار را جنریت میکنه یا ایجاد میکنه. خب دیگه چیزی که در مورد رادیوس گفتیم صحبت میکنیم. رادیوس ما نصف قطر میگیم، یعنی یک خطی که از قسمت مرکز به یک سطح میگذره یا نصف قطر به نام رادیوس یاد میکنیم. پس هر قدر قطر هم افزایش پیدا کنه وال تنشن افزایش پیدا میکنه. ما قبلا هم گفتم ببینید در قسمت اورتا هم قطرش زیاد است هم در اوج پریشر زیاد است، پس به همین خاطر وال تنشن در اوج بسیار زیاد است، زیاد می باشه. چیز دیگری که میخوایم در مورد یک پاتولوژی بر شما بگوییم به نام انیوریزم. انیوریزم یک پاتولوژی می باشه که در اینجا دیوار اوعیه های ما ضعیف میشه، از شرایین دیوارش ضعیف میشه و باعث از این میشه که یک قسمت از اوعیه برآمدگی پیدا کنه که ما اینو به نام انیوریزم یاد میکنیم. به این شکل ببینید اصلا خب طور نرمال به این شکل است، اما یک قسمتش این قسم برآمدگی پیدا میکنه به این شکل، میتونه یک طرفه باشه یا میتونه دو طرفه باشه. اینو به نام انیوریزم یاد میکنیم. شما ببینید در انیوریزم چند کار میشه. در انیوریزم رادیوس افزایش پیدا میکنه. شما ببینید رادیوس نسبت به اینجا در این قسمت زیادتر است. افزایش رادیوس ما گفتیم باعث از این میشه که وال تنشن افزایش پیدا کنه. پس در اشخاصی که مثلا انیوریزم دارن در ساحه انیوریزم چی می باشه؟ وال تنشن زیادتر می باشه، فشاری که بالای دیوار است او زیادتر می باشه و اگر این دیگه هم بزرگ شه و انیوریزم رادیوس بزرگتر شه و فشار دیگه هم زیادتر میشه و حتی میتونه باعث از این شه که امی انیوریزم امی قسمت اوعیه که به انیوریزم دچار شده این پاره شود. پس در اینجا ما و شما از واسکولار وال تنشن پس چیز فهمیدیم؟ این است که تمامش در این فرمول است. وال تنشن رابطه مستقیم داره با پریشر و رادیوس. اگر پریشر افزایش پیدا کرد وال تنشن افزایش پیدا میکنه، رادیوس افزایش پیدا کرد وال تنشن افزایش پیدا میکنه. بهترین مثالش اورتا است. در اورتا هم رادیوس زیاد است هم پریشر زیاد است، پس بزرگترین وال تنشن داره. خب دوستان عزیز، این بود بحث امروز ما که در مورد کامپلاینس و واسکولار وال تنشن صحبت کردیم. خدا کنه که شما از یک چیز رو مخته باشین. تا بعد، خداوند یار و مددگارتون.